This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. تمرین 34. بشنوید و تکرار کنید. فهمیدن، ماندن، فرستادن. معلم از شاگردها پرسید همه تان موضوع را فهمیدید؟ بعضی از شاگردها گفتند بله فهمیدیم، ولی بعضیشان گفتند خیر ما هنوز نفهمیده ایم. هیچ کدامشان درس را واقعا نفهمیده بودند. حالا میفهمم چرا درس را نمیفهمی. کدامش را میخواهی؟ این یا آن؟ هیچ کدومش رو نمیخوام، چون چیزی ازشون نمیفهمم. همه من واقعا فهمیدیم که او راست میگوید. امروز را در خانه میمانم چون خستم. هفته گذشته نامه‌ای برایش فرستادم و در آن نوشتم که یک نفر را پیشش میفرستم. لطفاً یکی از شاگردها را پیش او بفرستید. خواهش میکنم برای شام بمانید. چند روز اینجا میمانیم و بعد به مازندران میرویم. کمی پول میخواهم. کی میفرستید؟ مقداری پول برایت فرستادند. رسیده است یا نه؟ چقدر از درس را میفهمید؟